واتقوا الله إن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على حبيبك وخليلك وصفيك محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. دوستان نهایت گرامی، بینندگان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در قسمت‌های گذشته این برنامه احکام فقهی در پرتو احادیث نبوی خدمت شما دوستان عزیز احادیث گهربار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را بیان کردم که در مورد فضیلت اذان و مؤذن و بعد از او احکام اذان و متابعه مؤذن و ادعیه‌ای که بعد از اذان خوانده میشد، این همه را در روشنایی احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در سلسله از قسمت‌های گذشته خدمت شما تقدیم کردم و در این قسمت آغاز میکنیم به باب جدیدی از ابواب کتاب نماز، کتاب الصلاة، که او باب شروط الصلاة است، شروط نماز. شروط دوستان عزیز در زبان عربی جمع شرط است و شرط در لغت به معنای علامه یا نشانه می باشد، همچنانه که الله متعال در سوره محمد آیت 18 می فرماید که فهل ينظرون الا الساعة ان تأتيهم بغتة فقد جاء اشراطها. آیا این مردم منتظر ازی هستند که قیامت ناگهان فرا رسد و قیامت ناگهان بیاید، در حالی که اشراط و نشانه ها و علامات قیامت به آنها نشان داده شده و آمده و آنها علامات قیامت را میبینند. پس شرط در لغت به معنای علامه و نشانه است و در اصطلاح علمای اصول از اون چنین تعریف میکنند که ما یلزم من عدمه العدم. شرط آن است که وقتی که او نباشد مشروط هم وجود ندارد. مثلا وضو شرط است برای نماز، اگر وضو نباشد نمازی وجود ندارد و نماز صحت پیدا نمیکند. اتجاه به قبله، رو آوردن به طرف قبله شرط است برای اداء صحت نماز. وقتی که انسان به طرف قبله نماز نخواند، یک طرف دیگه نماز بخواند، نمازش صحت و درست پیدا نمیکند، درست نمیشود. و همچنین مثلا ستر عورت، پوشاندن عورت شرط است برای صحت نماز. وقتی که انسان مکشوف العوره نماز بخواند، نمازش درست نمیشود. و همچنین داخل شدن وقت شرط است برای ادای نماز، که هر نماز از خود وقتی معینی دارد. اگر کسی قبل از وقت نماز بخواند نماز درست نیست، باید نماز خود دوباره اعاده کنه. و همچنین پاک کردن جسم و همچنین جای نماز و بدن و کالا از نجاست شرط است برای صحت نماز. کسی که در جای ناپاک نماز میخواند، کسی که با لباس ناپاک نماز میخواند، با لباس نجس و پلید نماز میخواند، نماز درست نیست، باید نماز خود را دوباره اعاده کنه. و شروط نماز دوستان عزیز در اسلام 3 شرط است که برای هر عبادت شرط است. در هر ادای هر عبادت 3 چیز در اسلام شرط است و او اسلام است و عقل است و بلوغ، یا اینکه رسیدن به سن بلوغ یا رسیدن به سن تمیز است. که هر انسان وقتی عبادتی را انجام میده، هر عبادتی که باشه باید این 6 شرط در او متوفر باشه. اول اسلام، بدون اسلام هیچ عبادتی مورد قبول درگاه الهی قرار نمیگیرد و اسلام در هر عبادت، در انجام هر عبادت شرط اساسی است. در آیه خداوند متعال میفرماید که وقدمنا الی ما عملوا، آیه 23 سوره فرقان، وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ما هر عملی که کفار هر عملی که انجام دادن، ما عملی از او را مثل غباری که در هوا تیت است، هیچ فایده از او
گرفته نمیشه. ما مثل از او قرار دادیم که از اونها از اعمالی که انجام میدهند هیچ فایده و سودی از اون نمیبرند و اعمالی از اونها به فایده و به سود است. اگر انسانی از کافری از عمل نیک خود در آخرت فایده میگرفت، البته عموی پیغمبر صلی الله علیه و سلم ابو طالب میگرفت که مدت 10 سال پیغمبر صلی الله علیه و سلم را کمک و یاری کردند و از هیچ نوع کمک یاری با پیغمبر صلی الله علیه و سلم با نشر دین اسلام دریغ نکردند، اما چون در آخر اسلام نآوردند برای از اونها هیچ سود و فایده در آخرت نخواهد کرد. و شرط دوم گفتم که برای قبول هر عمل عقل است که انسان باید عاقل بوده باشه. انسان مجنون و انسانی که در حالت اغما و بهوشی بوده باشه عملی از او فایده نداره. عملی نماز باشه یا غیر نماز صحت پیدا نمیکنه، چون در حدیث شریف است که رفع القلم عن 3، از 3 انسان، از 3 شخص مرفوع القلم است. عن النائم حتی یستیقظ، که انسان وقت خواب باشه تا که بیدار شود، در حالت خواب انسان مرفوع القلم باشه. و عن المجنون حتی یفیق، همچنین انسانی دیوانه مرفوع القلم است تا اینکه به حال بیاید. و همچنین و صبی طفل خرد تا که به سن بلوغ برسد. و همچنین شرط سوم گفتیم که بلوغ است. در بعضی عبادت ها بالغ شدن شرط است و در بعضی عبادت ها که از جمله نماز است بالغ شدن شرط نیست، بلکه رسیدن به سن تمیز. چون در حدیث است که مروا اولادکم للصلاة و هم ابناء 7، شما پسران خود را، بچه های خود را وقتی که به سن 7 سالگی که سن تمیز است که میتونه طفل تمیز بین خوب و بد بکنه، به او سن میرسه شما اونها را به نماز امر بکنین. وقتی که به 10 سالگی میرسه اونها را اگر نماز نخواندن به خاطر نخواندن نمازشان اونها را بزنین تا که نماز را انجام بدهند. پس این 3 شرط است برای ادای هر عبادت. بدون این 3 شرط عبادت صحت پیدا نمیکنه، درست نمیشود. علاوه بر این 3 شرط 6 شرط دیگه است برای صحت نماز که نماز صحت پیدا نمیکنه تا که این 6 شرط دیگه در او موجود نباشد، تحقق پیدا نکنه. شرط اول انسان خود را از حدث دور بکنه، یعنی به وضوگی را از خود دور بکنه. حدث خرد بوده باشه که توسط به وضو کردن او دور میشه و چی حدث کبیر بزرگ باشه که توسط غسل کردن او دور میشه. همچنانه که در آیه 6 سوره مائده است که خداوند متعال میفرماید که یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم و ایدیکم الى المرافق. در این آیت خداوند متعال فرمان میده که وقتی شما به خاطر نماز استاد میشین، اراده نماز را میکنین، باید اول شما عمل وضو را انجام بدهین، وضو بکنین و بعد از او برای نماز استاد شوین. بدون وضو کردن نماز شما صحت پیدا نمیکنه و وضو شرط است برای نماز. و شرط دوم گفتم که رفع الحدث یا دور کردن. شرط دوم گفتم که ازاله النجاست، دور کردن نجاست یا پاک کردن جسم و کالا و جای نماز، که انسان اگر در جسمش نجاستی بوده باشه یا در کالایش نجاستی بوده باشه یا جای نمازش ناپاک و نجس بوده باشه، نمازش درست نمیشه، صحت پیدا نمیکنه تا که جای خود را، جای نماز خود را و همچنین کالای خود را و لباس خود را پاک نکنه. همچنانه که خداوند متعال میفرماید که و ثیابک فطهر، در سوره مدثر یا ایها المدثر قم فانذر و ربک فکبر و ثیابک فطهر. تو ای پیغمبر خدا کالای خود را پاک کن. وقتی که برای عبادت استاد میشی باید با کالا و پاک و طاهر استاد شوی. و شرط سومی گفتیم که ستر عورت است و ستر عورت، پوشاندن عورت شرط است در نماز. اگر انسانی مکشوف العوره یا در حالت نماز میخونه که عورتی از او ظاهر میشه، نماز از او صحت پیدا نمیکنه. خداوند متعال میفرماید که یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد. ای بنی آدم وقتی که شما برای نماز استاد میشوین با لباس خود را بپوشین، زینت خود را بر جسم خود بکنین و شما در حالت عریان و در حالتی که عورت شما ظاهر باشه در او حالت نماز نخوانید. و شرط پنجمی دخول وقت، چهارمی دخول وقت است که پیش از داخل شدن وقت نماز هیچ نمازی درست نمیشه
و در اوقات نماز در درس‌های گذشته ما اوقات نماز را بیان کردیم که پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای هر نمازی وقت مخصصی تعیین کرده تا که وقت هر نماز داخل نشود. نماز خواندن قبل از او درست نیست. همچنان که الله متعال می‌فرماید ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، که نماز برای مؤمن‌ها فرض است در اوقات معینی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم اوقات را در حدیث صحیح به ما آموزانده و اوقات را تعیین کرده. و شرط پنجمی استقبال قبله است که انسان وقتی که میخواد نماز بخونه شرط است که به طرف قبله نماز بخونه. اگر جهت دیگری نماز خواند نمازش درست نیست، باید نماز خود را اعاده بکنه. الله متعال میفرماید که قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولینك قبلة ترضاها فولی وجهك شطر المسجد الحرام. تو در وقت نماز خواندن روی خود را طرف مسجد الحرام بگردان و طرف مسجد الحرام نماز بخوان که قبله مسلمان هاست. بغیر از قبله نماز خواندن درست نیست. و شرط اخیری و ششم نماز این است که نیت، که انسان باید وقتی که نماز میخوانه باید اول نیت نماز را بکنه و نیت جایش در درس‌های گذشته ما گفتیم که محل نیت قلب است. با قلب خود نیت میکنه که من 4 رکعت نماز پیشین را میخوانم یا 2 رکعت نماز چاشت را میخوانم. هر نمازی که میخوانه باید نیتی از او را قلباً باید داشته باشه که من این نماز را میخوانم. چنانچه پیغمبر صلی الله علیه و در حدیث میفرماید که انما الاعمال بالنیات، هر عمل انسان دارمدار از او مبنای از او بنابر نیت است. اگر نیت باشد و عمل صحت تحقق پیدا میکند، صحت و عمل تحقق پیدا میکند، و اگر نیت نباشد و عمل به صحت نمیرسه و تحقق پیدا نمیکنه. این بود دوستان عزیز من حیث جمله شروط نماز. گفتیم که 3 شرط اساسی برای هر عبادت که اسلام و عقل و تمیز یا بلوغ است، و 6 شرط دیگه که خاص برای نماز است و او رفع الحدث است یا دور کردن حدث توسط وضو یا توسط غسل، و دور کردن نجاست از جسم و از کالا و از جای نماز، و استقبال قبله و ستر عورت و داخل شدن وقت و نیت است. این شروط را پیغمبر اکرم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث متعددی به ما آموزانده. از جمله شرط اول گفتیم که رفع الحدث یا وضو کردن قبل از نماز است، که در حدیثی که امام مسلم رحمت الله علیه روایت میکنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند لا یقبل الله صلاة بغیر طهور، الله متعال هیچ نماز را بدون طهارت، بدون پاکی، بدون اینکه انسان وضو بکنه خود را پاک بکنه قبول نمیکنه. هر نمازی که بدون طهارت و بدون وضو خوانده میشه او مورد قبول درگاه الله متعال قرار نمیگیره و صحت پیدا نمیکنه. حتی انسان وقتی که در نماز استاد میشه در هنگام نماز به وضو میشه، پیغمبر خدا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم امر کرده که باید نماز خود را قطع کنه، بره وضو بکنه، دوباره آمده نماز را از سر بخونه. همچنان که در حدیث است که اصحاب سنن و امام احمد روایت میکنه از صحابی جلیل قدر طلق بن علی بن طلق رضی الله عنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا فسا احدكم في الصلاه فلينصرف وليتوضا وليعيد الصلاه. وقتی که یکی از شما در هنگام نماز به وضو میشه، از بادی خارج میشه، باید بره و وضو بکنه و دوباره بیا نماز خود را اعاده بکنه، چون به وضوگی ناقض وضو هست، به وضوگی ناقض نماز است. و شرط دوم که ستر عورت است، این را هم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث متعددی به ما آموزانده که عورت شرط است در نماز، چه برای مرد و چه برای زن. و علما و فقها به اجماع دارند که وقتی که انسان قادر به ستر عورت خود بوده باشه باز هم مکشوف العوره نماز بخونه، در حالت نماز بخونه که عورتی از او ظاهر شوه، نمازش باطل است. و انسانی که در حالت لختی و عریان نماز میخونه نمازش باطل است. در صورتی که قادر به پوشاندن عورت خود باشه نمازش باطل است. و عورت مرد را علما بنا به احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تعیین کردند که از ناف تا به زانوست پوشاندن این منطقه فرض است در نماز و در غیر نماز. و عورت زن در نماز همه جسم از او عورت است غیر از روی و کف دست و زیر اقدام و پاهایش، دیگه همه جسم از او عورت است. باید همه جسم خود را در وقت نماز خواندن بپوشاند.
و در این مورد حدیثی که از رسول اکرم صلی الله علیه و آله روایت شده، حدیثی است که صحابی جلیل القدر جابر بن عبدالله رضی الله عنه روایت میکند که پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند: اذا كان الثوب واسعا فالتحف به في الصلاة و اذا كان ضيقا فاتزر به. هدایت میده رسول اکرم صلی الله علیه و آله به صحابه کرام. حدیث هم حدیث متفق علیه است، در صحیح بخاری و صحیح مسلم است. پیغمبر صلی الله علیه و آله هدایت میده که وقتی که شما دارای لباسی بوده باشد که لباس بزرگ و کلان بوده باشد، باید او را شما دو تقسیم بکنید. قسمتی از او را به شکل ازار در قسمت پایانی جسم خود بسته کنید و قسمت دومی او را به شکل کالا در قسمت بالای جسم خود ببندانید. فالتحف به، التحاف معنایش است که انسان همه جسم خود را پت بکنه به یک کالا، هم قسمت پایانی خود را و هم قسمت بالای خود را. وقتی کالای کلان داشته باشد، پیامبر خدا میفرماید که در وقت نماز با توسط از او همه جسم خود را پت بکنید. اما در صورتی که شما قادر به کالا و یا لباسی نیستید که قدر بزرگ بوده باشه، شما دارای یک لباس کوچک خرد هستید و در او صورت شما او را من حیث ازار به خود ببندید. این قسمت پایانی خود را که عورت مرد است بین ناف و زانو، او منطقه را پت کنید و دیگر اشکالی نداره که بعد از او نماز بخوانید. و این حدیث دلالت میکنه به ستر عورت. دوستان عزیز که ستر عورت در نماز واجب و فرض است و وقتی که انسان قادر بوده باشه باید عورت خود را پت بکنه که از ناف تا بازانوس، و اگر قادر به این باشه که قسمت بالای خود را که شانه هاست و سینه است و پشت است این را هم پت بکنه. اگر قادر به این نبوده باشه اشکالی نداره. و حدیث دیگری هم از حضرت ابو هریره روایت شده و حدیث هم متفق علیه است که پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمودند: لا یصلی احدکم فی الثوب الواحد لیس علی عاتقه منه شیء. در اینجا پیغمبر خدا منع میکند که شما در یک کالا که صرف قسمت پایانیتون پت باشه و قسمت شانه هایتون لخت باشه شما او قسم نماز نخونین. اما این حدیث را جمهور علما حمل به تنزیه میکنن، یعنی میگن که انسان وقتی که قسمت بالایش اگر مکشوف یا لخت نماز بخونه این مکروه است، اما مستحب و سنتی است که باید همه جسم خود را پنهان بکنه. و اگر قادر به این باشه که فقط قسمت عورت خود را پت بکنه اما قسمت بالا شانه و سینه و پشتی از او لخت ببانه، در او صورت اگر قادر به این نبوده باشه اشکالی نداره، میتونه که فقط قسمت عورت خود را که از ناف تا بازانوس همون قسمت را پت بکنه و نماز خود را انجام بدهد. و این حدیث حمل به مکروه تنزیهی میشه و نه به تحریم. و دوستان عزیز، بعد از دیدن یک میان برنامه کوتاه دوباره خدمت شما هستیم با بیان احادیثی که در این مورد از پیغمبر صلی الله علیه و آله روایت شده. با ما باشید. تسير الخطى في دجى الحيرة وتقضي الزمان بغير اعتبار رويدك أبصر من الغفلة ولا تاك يوما مع السادرين وتحيا بعيدا عن السنة. بچه ها نماز، بچه ها نماز وحاذر أخي من الزلة ولا تسترح للهوى برهة فرور رضی الله عنها روایت می کند که از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پرسیده شد کدامین عمل بهتر است؟ فرمودند برپا داشتن نماز در اول وقتش.
بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام مجدد خدمت شما عزیزان هستم. در قسمت اول این برنامه خدمت شما تقدیم کردم که شرط اول نماز، صحت نماز این است که انسان باید خود را از بی‌وضوگی پاک بکنه، وضو بکنه، از حدث پاک بکنه خود را توسط وضو کردن و توسط غسل کردن. و شرط دوم گفتم که ستر عورت است و گفتم که عورت مرد از ناف تا به زانوی از اوست و پوشاندن این مکان در وقت نماز فرض و واجب است. و عورت زنها، خانمها را گفتم که همه جسمی از او در نماز عورت است، باید همه جسم خود را پد بکنه الا اینکه قف دستی از او و همچنین روی از او و همچنین قف پای از او در عورت شامل نیست و در این سه جای در نماز پد کردن از او ضروری واجب نیست. و در این مورد، در موردی که همه جسم خانم ها عورت است، باید در وقت نماز همه جسم خود را پد بکنند. حدیثی است از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت شده است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند لا یقبل الله صلاة حائض الا بخمار. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که زنی که یا خانمی که به مرحله حیض میرسه، یعنی به مرحله بلوغ میرسه، الله متعال نماز از او را قبول نمیکنه مگر بعد پوشیدن خمار، چادر که به سر خود چادر بپوشه. و این حدیث را اصحاب سنن غیر از سنن نسائی، دیگر سنن ابو داود و امام ترمذی و امام ابن ماجه این حدیث را روایت میکنند و همچنین امام احمد و همچنین ابن خزیمه رحمت الله علیه روایت کرده. این حکم به صحت این حدیث میکنه. این حدیث حدیثی صحیح و ثابت از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است و این حدیث دلالت به این میکند که خانم ها یا زن ها وقتی که به مرحله بلوغ میرسند و نماز سر از اونها واجب و فرض میگرده و بدون پد کردن سرها یا پوشیدن خمار که توسط خمار یا چادر که سر پد میشه و قسمتی از و گردن و قسمتی از سینه پد میشه، پد کردن این پنهان کردن این جاها بر خانم ها واجب است. و اگر خانمی سر لخت نماز خواند یا اگر سرش پد بود گردنش معلوم شد یا اینکه گردن و سرش پد بود سینه از او معلوم شد، جایی که توسط خمار یا توسط چادر پد کرده میشه، اگر یکی از این جاها از خانم پنهان نبود، پد نبود و آشکارا بود در وقت نماز از او صحیح نیست. یعنی خانمی که سر لخت نماز میخونه، گردن لخت نماز میخونه، سینه لخت نماز میخونه، نماز از او درست نیست. و همچنین حدیث دیگری امام طبرانی در معجم کبیر و همچنین در معجم وسط از صحابی جلیل القدر ابو قتاده رضی الله عنه روایت میکند که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند لا يقبل الله من امرأة صلاة حتى تواري زينتها ولا من جارية بلغت المحيض حتى تختمر. الله متعال از هیچ زنی نماز از او را قبول نمیکند تا که زینت خود را پد بکنه. هر آنچه که در جسم از او زینت از اوست او را پد بکنه، یعنی همه جسم خود را باید پد بکنه. و همچنین طفل خرد که به مرحله حیض رسیده، به مرحله بلوغ رسیده، از او هم نماز از او را خداوند متعال قبول نمیکنه حتی تختمر، تا اینکه خمار بپوشه، تا اینکه چادر به سر خود بکنه. اگر سر لخت نماز خواند نمازش درست نیست. اگر به شکل نماز خواند که زینتی از او دیده میشه، مثلا پشتی از او، شکمی از او، پای از او، رایان از او، یک جای از او اگر مکشوف بوده باشه دیده شود، نماز از او درست نیست. و این حدیث و حدیث قبلی همه دلالت به این میکنن که پوشیدن عورت در نماز شرط است و همه جسم زن عورت است و غیر از روش که دلیل بر اون آمده که عورت است در نماز و همچنین قفهای دستش دلیل به اون آمده که در نماز عورت بوده باشه و همچنین قف پایش. و حدیث دیگری هم از ام سلمه رضی الله عنها ام المؤمنین ام سلمه رضی الله عنها روایت شده است و این حدیث را امام ابو داود روایت میکند که ایشان ام سلمه رضی الله عنها فرمودند سألت النبي صلی الله علیه و سلم اتصلي المرأة في درع و خمار بغیر ازار. ام سلمه رضی الله عنها فرمودند که ما از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدم آیا زن میتواند که
با یک چادر و با یک قمیص و کالای نماز بخواند در حالی که ازار نپوشیده باشه، یعنی چادری به سر خود کرده باشه و کالای درازی هم پوشیده باشه، بدون پوشیدن ازار میتوند که نماز بخونه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا کان الدرع سابغا یغطی ظهور قدمیها، در صورتی میتواند که چادر پوشیده باشه و کالایش هم به اندازه کلان بوده باشه، دراز بوده باشه که حتی پشت قدمش هم پد بکنه. به این معنی که اگر خانمی چادری پوشیده باشه و کالای پوشیده باشه و کالایش به اندازه بوده باشد که همه جسمی از او را پد بکنه، حتی اینکه پشت پای از او را هم پت و پنهان بکنه و در زیر از این کالا اگر ازاری نپوشه پس اشکالی نداره، میتواند که نماز بخونه و نمازش درست و صحیح است. و این حدیث هم دلالت به این میکنه که همه جسم زن عورت است و باید در نماز هیچ جایی از جسمی از او آشکار نشوه و اگر جایی از جسمی از او آشکار شد نمازی از او درست نیست و صحت پیدا نمیکنه. گفتیم که غیر از روی که دلیل بر پد کردن روی در احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نآمده در وقت نماز، البته ما در غیر نماز مورد اختلاف علماست که اینجا جایش نیست که ما را بیان بکنیم. و همچنین پد کردن هر دو دست دلیلی بر آن نآمده در حدیث گهربار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. و همچنین پایها که در این حدیث در حدیث ام سلمه آمده که باید بالای پایش پد بوده باشه، اما زیر پای پد کردن از او در حدیث نآمده. پس خلاصه کلام این است که مرد عورتش بین ناف و زانوی از اوست. این پد کردن این منطقه برای مرد در وقت نماز فرض و واجب است و اما پد کردن شانه ها و سینهش مندوب و مستحب است. اگر کالایی داشته باشد که همه جسم خود را پد کند بهتر است و اگر نداشته باشد قسمت پایان خود را باید پد بکنه. و اما زن همه جسمی از او عورت است غیر از روی و غیر از قف دست و قف پای. و برنامه ما، این قسمتی از برنامه ما در اینجا وقتش به پایان میرسه و شما در اینجا خداحافظی میکنم تا دیدار آینده، تا در قسمت آینده با بیان دیگر شروط نماز که از احادیث گهربار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم استنباط میشه. و در اینجا با شما خداحافظی میکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.